امروز خواستیم در کل تمام کارهایی که در دوران امارات اسلامی افغانستان صورت گرفته با شما تصویر کنیم. سلام الله بنیاز، سلام عرض ادب خدمت شما دوستای عزیز و علاقمندان چنل یوتیوب کابل فرندز. ان شاء الله جور صد من سلام باشین. خوشحال هستم یک بار دیگر ما مسعود محمدی با جمع همکارانم خدمت شما قرار گرفتیم. دوستای عزیز، امروز ما یک برنامه متفاوت تر، یک برنامه که باشه جالب برای شما تمام شود، تهیه میکنیم و خدا کنه که مورد پسند شما قرار بگیره. ما همیشه چارایی ها، ساخت و سازهایی که در کشور بوده تصویر کردیم جدا جدا. امروز خواستیم در کل تمام کارهایی که در دوران امارات اسلامی افغانستان صورت گرفته با شما تصویر کنیم و شما را یعنی به گپ عامیانه متیقن بسازیم که در افغانستان آبادی و سرسبزی فراوان است. کارت البته چارایی پروانه دوم است و ببینید یک تغییرات خیلی مثبت در این چارایی رخ داده. امی مجسمه از نقشه افغانستان هم در اینجا شما میبینید دوستای عزیز که به چهره خیلی جدید لایتینگ شدگی و این در ماه مبارک رمضان جور شد و مصارف از این چارایی را بانک انکشافی آسیایی با هماهنگی با شهرسازی شهرداری کابل پرداختن و ببینید اینجا افغانستان نوشته است، در بالا هم رمضان کریم و لایت و چم سبزی مقبول. هم خودم بک‌گراند نمره گرفته به خاطر از اینکه نشان بده که افغانستان هم سرسبز و تازه است. و دیگه تغییراتی که در این قسمت اومده ببینید اینجا چه مقبول یک کار گفته زبان عامیانه یک جایی که رجور کردن که اینجا گلکای مقبول غرض کردن، نهالکای خورده غرض کردن. همیشه ما میگیم که نهال غرض کنیم تا بدانیم برای چند نفر اکسیژن هدیه کنیم و قسمت بیشتر که شما میبینید دوستای عزیز یام یک نمای خاص است، البته گلدان است و یک برگ از آفتاب پرست است که سه چهار دانه است به نظر من اینجا و این هم قبلا فرسوده و خراب شده بود بعد از اینکه امارات اسلامی افغانستان آمد و در ماه مبارک رمضان که سپری شد در ما دوباره جور شد، رنگ آمیزی شد و به بهره برداری سپرده شد. خیلی یک فضای باز است، خیلی یک فضای زیباست و جایی هم هست که اضافه تر اینجا بیروبارک موترا و موتروانا می باشد، اما این یک جایی که مقبول به خاطر از اینکه سرسبز است و زیباست میتونن بیان دم خود را راز کنند و از این فضا لذت ببرند. شما تصاویرش رو ببینید دوباره بر بگردیم با ما باشید. چارایی برکی یا هم چارایی کره، طوری که شما در تصویر میبینین چارایی کره یک نمای از کره جهان است که توسط انجینرهای جوان افغان جور شد. دوستای عزیز در این کره ببینین تمام کشورهای دنیا با هم حدود حربی و مسائل و گپای دیگیش درج است و نامایشان درج است و مساحتش تمامش در این کره درج است. او از افغانستان هم او نقشهش در اینجا حک شده، رسامی شده، نقاشی شده و در این کره هست. این کره یک خصوصیات خاص دیگه ایره که داره ای است که کره به شکل متحرک است، چرخ میخوره یا هم چرخشی است که توسط انجینرهای افغان جور شده. سایه از این کره را میبینین دوستا یک موانع ایجاد کردن، موانع زنجیری و به خاطر از اینکه کس داخل نرن و خدای نخواسته کدام مشکل کدام جنجال را به کره پیش نبرن. این قسمت های پایان هم میبینید رنگ های زرد و سیاه استفاده کرده به خاطر از اینکه از طرف شب وقت درایورها میایند به خاطر عبور و مرور از این سرک بتونن تشخیص کنن که چارایی است و یک نما برشان بده و لایت هم در چهار طرف از این کره لایت گرفتگی است که وقت برق می باشه این کره هم حرکت میکنه و هم همی لایت هاش ایره روشن میسازه و این کره در حالت چرخش است و مردم
میتونه که از اینجا به بازدید کنن، ببینن و افغانای ما کسایی که در این قسمت در این منطقه زندگی میکنن کوشش کنن وقت دولت شهرداری کابل جور میکنن یک جای یک چارایی را میسازن، پس کوشا باشن که خدای نخواسته خراب نشه. خب این قسمتکار هم شما دیدین دوستای عزیز در داخل خود چارایی همون سنگکای سفید به خاطر تزیین کردن و زیبایی گرفته شده و به نظر من این قسمت امروز که آماده شده اینجا گروپ ها و اشارهای موتر توته توته از نشان داده میشه و همین قسمتی را که ما میاییم میبینیم این دیگه همون سایه کراز ما اینجا میتونیم یک جای کراهت بشینیم یک دقم دم خود راست کنیم و از همین فضا و زیبایی از این کره لذت ببریم. خب این بود دوست از این چارای کره. خب دوستای عزیزی هم فراره زیبای فروشگاه، فراره که سالهای سال جور بود مقبول بود اما آب نداشت، آب نبود که فراره چالان شد و روشن شد و آب ریزی کنه. خوشبختانه فعلا آب هم پیدا کرد، یک زیبایی خاص هم پیدا کرد و دوستا به خاطر گرفتن عکس به خاطر بازدید از این فراره آب از کجاها میآیند. فراره آب فروشگاه یک جای تاریخی و یک جایی است که همه مردم کابل با نام و چهرش آشنا هستند. اینجا مردم به خاطر از این که از این سایه عبور و مرور میکنن وقت روشنی فراره آب را میبینن میاین حکس میگیرن و یک خاطره از خود در اینجا میمانند. خب شما ببینین بسته تصویری از این فراره آب فروشگاه را. خب چارایی عبدلق، چارایی که نقطه متصلی نواحی ها و نقطه متصلی چندین سرک است، طرف چارایی صحت عامه، طرف بنایی، طرف کارته نو و هم طرف فروشگاه را داره و همه روزه موتروان ها از این سایه اضافه تر عبور و مرور میکنند و این چارایی هم در امیه باخر جور شد و به بهره برداری سپرده شد. دوستان شما دیده بودین که ما در برنامه قبلی خود هم تصاویر از این چارایی داشتیم و این چارایی وقت جور شد اما مردم خوش و خوشحال شد. در قسمت دست راست ما گلخانه های خیلی مقبول در این سایه هست و همین گلخانه ها هم زیب و زینت خاص را، همین سرسبزی هم زیب و زینت خاص را به این چارایی بخشید و وقت ما در این قسمت میاییم هزار طرف گل و خوشبویی و سرسبزی را میبینیم. شما هم ببینین تصاویری از چارایی.
خب این هم تصویر از چارایی ملک اصغر، چارایی که در شهر کابل، در قلب کابل موقعیت دارد. در نقطه‌ای که چارایی موقعیت دارد، چندین وزارتخانه ها، ریاست ها و ادارات دولتی قرار دارد. نمای از این چارایی نمای از ورق های کتاب است. بعد توسط شرکت های پامیر این چارایی ساخته شد و به بهره برداری سپرده شد. چارایی به یک چهره جدید، به یک چهره که واقعیت یک نمای خاص و یک پیام خاص دارد، ساخت و ساز شده است. در داخل چارایی لایتینگ و نهال های زیبا خرج شده، سبز و سبزکاری و همچنان یکی از شرکت های شخصی هم در آبادی از این چارایی، البته انرژی درینگ اتک، هم نقش برازنده ای را دارد. و چارایی را میدونیم که به 5 طبقه ایمار شده، هر کدام از این نمای از ورق کتاب است. شما ببینید تصاویر از چارایی را، دوباره بر بگردیم با ما باشید. خب دوستای عزیز، شما بسته های تصویری از چارهایی که در شهر کابل جور شد در اواخر دیدین و بیننده بودین. خدا کنه که مورد پسند همه شما قرار گرفته باشه. خب به صفحه ما سر بزنین، لایک کنین، سابسکرایب کنین، ابراز نظر کنین، کامنت های مقبول بدین تا بتونیم برنامه جالب دیدنی خدمت شما تقدیم کنیم. برنامه امروزی ما به همین جا با پایان میرسه. تا برنامه بعد و دیدار بعد که باز من مسعود محمدی با جمع همکارانم خدمت شما قرار میگیرم، شما را به الله بی‌نیاز میسپارم. وقتتان خوش، الله نگهدار. زنده باد و پاینده باد افغانستان.